اصلا فکرش هم نمیکرد سرنوشتش با زنی که یه زمانی عاشقانه دوستش داشت و برای خوشبخت کردنش هر کاری میکرد به اینجاها ختم بشه و آخر رابطهشون اینجوری تموم بشه. با ازدواج با مهوش نه تنها خوشبخت نشد، بلکه کاخ آرزوهای جفتشون هم خراب شد و سرنوشتی تلخ براشون رقم خورد و یه پرونده جنایی جدید کلید خورد. درود به شما همراهای خوب کانال جنایی گرام. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پرونده هم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارید. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. 30 آذر ماه سال 1403 یکی از شلوغ‌ترین خیابون‌های شرق تهران شاهد یه حادثه خیلی تلخ بود. در حالی که همه مشغول خرید و سرگرم انجام کارهای خودشون بودن، زنی حدوداً 40 ساله جلوی یه بوتیک ایستاده بود. یه مردی بهش نزدیک شد و بعد از اینکه چند دقیقه با هم حرف زدن و صداشون رو روی همدیگه بلند کردن، با شیء تیزی که از جیبش در آورد چند آسیب به زنه زد و بلافاصله پا به فرار گذاشت. افرادی که توی این خیابون حضور داشتن از این اتفاق شوکه شده بودن. خیلی غیر منتظره بود. هیچ کس تصورش هم نمی‌کرد قراره همچین حادثه تلخی پیش بیاد. زنی که آسیب دیده بود وضعیت خیلی خوبی نداشت. یکی از رهگذرا بلافاصله با دیدن این صحنه به پلیس و اورژانس زنگ زد و ضمن تعریف ماجرا آدرس هم در اختیارشون قرار داد. همه دور این زن ایستاده بودن و در حالی که براش ابراز ناراحتی می‌کردن اتفاقی که افتاده بود و با هم مرور می‌کردن. هر لحظه به جمعیت اضافه میشد. این اتفاق خیلی سریع رخ داد و عامل حادثه بلافاصله فرار کرد. به خاطر همین افرادی که اونجا حضور داشتن نتونستن جلوی فرارش رو بگیرن و حواس همه به زن آسیب دیده پرت شده بود. خیلی طول نکشید که صدای آژیر آمبولانس و ماشین پلیس خیابون رو پر کرد. افرادی که توی محل حادثه جمع شده بودن با دیدن نیروهای پلیس و اورژانس کنار رفتن. مأمورا با عجله از بین جمعیت رد شدن و رسیدن بالای سر زنی که این حادثه تلخ براش رخ داده بود. امدادگرای اورژانس بلافاصله برای نجات این زن 40 ساله دست به کار شدن، اما کار از کار گذشته بود و فهمیدن از دنیا رفته و نمیتونن هیچ کاری براش بکنن. هر کدوم افرادی که اونجا جمع شده بودن یه جوری این اتفاق رو تحلیل میکردن و نظرات متفاوتی رو مطرح میکردن. حالا که این اتفاق وارد فاز جنایی شده بود، مامورای کلانتری نوارای صحنه جرم و دور تا دور محل حادثه نصب کردند تا تحقیقات و بررسی‌های تخصصی بدون مزاحمت بقیه استارت زده بشه. همچنین بلافاصله این خبر رو به گوش بازپرس کشیک جنایی تهران هم رسوندن. بازپرس از پشت تلفن یه سری دستورات رو داد و از مامورا خواست صحنه رو حفظ کنن و همه چی رو تحت کنترل بگیرن تا خودشو برسون. همچنین بازپرس با یه دستور فوری تیم جنایی و کارشناسای صحنه جرم هم به محل وقوع حادثه اعزام کرد تا تحقیقات لازم در مورد این حادثه انجام بشه و رازای این جنایت هولناک فاش بشه. وقتی تیم جنایی به این محل رسیدن، بلافاصله تحقیقات تخصصی ها برای به دست اومدن تیکه های پازل این حادثه شروع کردن. مامورا برای فهمیدن هویت این زن کیف و بقیه وسایلش رو گشتن. با توجه به مدارک شناساییش فهمیدن که اسمش مهوش و بقیه اطلاعاتش هم به دست آوردن. توی همه مراحل هر اطلاعاتی که به دست می اومد ثبت میشد تا کنار هم قرار داده بشن و در نهایت جواب همه سوالا به دست بیاد. بررسی اولیه نشون میداد که این اتفاق کاری یه آدم آشنا بوده. به نظر می اومد این اتفاق به خاطر مشکل شخصی بوده باشه. کاملا مشخص بود نیت عامل حادثه این بوده که کارو تموم کنه. همزمان که کارشناسای پزشکی قانونی مشغول بررسی پیکر بودند، کارآگاه هم در حال پرسجو از افرادی بودند که شاهد صحنه بودند و در مورد عامل حادثه و اینکه چجوری این اتفاق افتاده سوال می‌پرسیدند. همه اظهارات و اطلاعاتی هم که به دست می آوردن و به ثبت می‌رسوندن. هنوز یه ابهام و سوال مهم وجود داشت. اونم این بود که عامل حادثه کی بود و دلیلش برای ارتکاب به این جنایت چی بوده. برای رسیدن به جواب این سوال لازم بود که دوربینای مداربسته این محل شناسایی بشه. بعد از انجام تحقیقات لازم در این باره، دوربینای مداربسته بوتیک و مغازه‌های اطراف بررسی شدن و کلیدی ترین مدرک رو به بازپرس و تیم جنایی داد.
هرچند که تصاویر ضبط شده توسط دوربینا یه خورده مبهم بود، اما با دقت زیاد و چند بار عقب و جلو کردن تصاویر چهره یه مرد میان سال با ظاهری آشفته قابل تشخیص بود. طبق فیلم دوربینا این مرد بعد از یه مقدار حرف زدن با مهوش با شیء برنده‌ای که جیبش در میاره بهش آسیب میزنه و بلافاصله از صحنه فرار میکنه. به این ترتیب دستور داده شد که تحقیقات دقیق تری انجام بشه تا چهره این مرد به طور واضح شناسایی بشه و دستگیرش کنه. هنوز جمعیت زیادی توی محل وقوع جرم بودن و این خبر خیلی زود به گوش همه مردم محل رسید. هر کی میشنید سراسیم خودشون میرسوند که از این اتفاق سر در بیاره و با هم دیگه در این باره حرف بزنن. وقتی تحقیقات میدانی تمام شد، به دستور قضایی به پزشکی قانونی منتقلش کردن. همچنین به خانواده‌اش هم اطلاع داده شد که چه بلایی سر دخترشون اومده. این خبر شوک بزرگی بهشون وارد کرد و از اتفاق تلخی که برای مهوش افتاده بود خیلی ناراحت بودن. بچه‌های مهوش مثل ابر بهار گریه می‌کردن و از اتفاقی که برای مادرشون افتاده بود تعجب کرده بودن. همزمان تیم جنایی چهره قاتل رو تطبیق دادن تا موفق شدن هویتش رو شناسایی کنن. عامل حادثه حسن همسر سابق مهوش بود که 15 سال پیش به خاطر اختلافات شدیدی که با هم دیگه داشتن طلاق گرفته بودن. اما چرا این مرد بعد از این همه مدت برگشته بود و با همسرش این کارو کرده بود؟ جواب این سوال دست حسن بود. برای رسیدن به جواب لازم بود که هرچه سریعتر دستگیرش کنه. پس مامورا در تلاش بودن که مخفیگاه این مرد رو شناسایی و بعدش بازداشتش کنن. به این ترتیب عملیات دستگیری شروع شد. به همه جاهایی که احتمال داده میشد این مرد مخفی شده باشه سر زدن، اما هیچ جا از متهم خبری نبود. انگار توی شهر گم شده بود. خانواده و دوست و آشناهاش هم ازش خبری نداشتن. وقتی هم که میفهمیدن حسن دست به چه کاری زده متعجب میشدن. این وسط خانواده مهوش هم که داماد سابقشون دل پری داشتن و ازش متنفر ترقب شده بودن پیگیر دستگیریش بودن و برای مجازاتش لحظه شماری میکردن. 3 روز از حادثه‌ای که برای مهوش رخ داده بود گذشته. یه تماس با مرکز فوریت‌های پلیسی 110 گرفته شد که سرنخ تازه و به درد بخوری برای حل معماهای این جنایت در اختیار مامورای پلیس قرار داد. مردی که پشت خط بود با صدای لرزون داشت حرفای عجیبی پشت تلفن میزد. انقدر نامفهوم حرف میزد که یکی از کسایی که پیشش بود گوشی رو ازش گرفت و گفت این مرد مدعیه که کار همسر سابقش رو تموم کرده. میخواست یه بلایی هم سر خودش بیاره که ما جلوشو گرفتیم. ما نگهش میداریم تا خودتون رو سریعتر برسونیم. بلافاصله مامورای گشت کلانتری پاسداران با سرعت به این محل رفتن و این مرد رو دستگیر کردن. این مرد خسته و آشفته به نظر میرسید. توی تحقیقات اولیه جز سکوت هیچ جوابی نداشت تا اینکه مامورا فهمیدن این مرد همون قاتل فراریه که دنبالش بودن، یعنی همسر مهوش. عکس مهوش رو بهش نشون دادن. چند ثانیه به عکس زل زد و بعدش بغضش درکید و اشکاش سرازیر شد و گفت من بودم که با همسر سابقم این کاری کردم. انقدر این ماجرا به فشار آورد که یه قصدایی هم برای خودم داشتم. بازپرس که حال پریشان و ناراحت این مرد دید ازش خواست آرامش خودش رو حفظ کنه و بعدش ماجرا رو از 0 تا 100 توضیح بده. حسن بی صدا اشک می‌ریخت. هنوز آمادگی حرف زدن نداشت. کارگاه‌ها توی تحقیقات حسن فهمیده بودن که این مرد 45 سالشه و شغلش رانندگی بوده. در ادامه وقتی حال حسن یکم بهتر شد شروع به تعریف داستان زندگیش کرد و در این باره گفت مهوش از فامیلای پدرم بود و وقتی جوان بودیم با هم ازدواج کردیم. من برای اینکه خانواده‌اش راضی به ازدواج ما بشن بهشون قول دادم خوشبختش میکنم و هر چی که میخواد براش فراهم میکنم. برای همینم چند سال ایران رو ترک کردم و رفتم ژاپن. کارگری کردم و سختی کشیدم تا تونستم پول پس انداز کنم. تمام پولمو برای پدرم فرستادم که برام خونه بخره. یهو شنیدم مهوش خواستگار داره. با شنیدن این خبر بلافاصله از ژاپن به عشق مهوش برگشتم ایران و رفتم خواستگاریش. اما نمیدونستم که سرنوشت عشق ما به اینجا ختم میشه و انقدر تلخ همه چی تموم میشه. بعد از اینکه ازدواج کردیم چند سال اول زندگی با هم خوب بودیم و هیچ مشکلی هم نداشتیم. اما کم کم اختلافاتمون شروع شد و هر روز بیشتر از قبل میشد. این وسط دخالت‌های بیجای بقیه توی زندگیمون به این اختلافات دامن میزد و بیشترش میکرد تا جایی که مثل 2 تا غریبه شده بودیم با هم. بیشتر از این که به حرف همدیگه گوش بدیم به حرف بقیه گوش میدادیم. من به همسرم علاقه زیادی داشتم اما اختلافاتمون آروم آروم همه چی رو نابود کرد.
15 سال پیش، موقعی که با کلی مشکل و اختلاف هنوز زیر یه سقف زندگی میکردیم، تصمیم گرفتیم که به زندگی مشترکمون پایان بدیم، چون به این نتیجه رسیده بودیم که ادامه دادن زندگی مشترکمون دیگه بیفایده است و رابطمون درست بشو نیست. پس با وجود داشتن 2 تا بچه از هم جدا شدیم. پسرم پیش من موند، دخترم هم پیش مهوش. یه مدت بود که پسرم رفته بود پیش مادرش. میگفت دلش براش تنگ شد و نمیتونه دوریشو تحمل کنه. مشکلات و اختلافات اصلی ما بعد از جداییمون به خاطر دیدن بچه‌ها بود. مهوش اجازه این کارو به من نمیداد. من هر چقدر بهش میگفتم که اجازه بده بچه‌ها رو ببینم، گوش نمیداد. هر دفعه سر همین موضوع با هم دیگه دعوا میشد. مهریه مهوشم که مثل چی بهم فشار می‌آورد. من از پس پرداخت مهریه بر نمی اومدم. کاری هم نمیتونستم انجام بدم. از طرفی هم مهوش اصرار داشت که مهریه‌شو بگیره. همه اینا باعث شد که تحت فشار قرار بگیرم و روزهای پرتنشی رو تجربه کنم. متهم در ادامه اظهاراتش به روز حادثه و اتفاقاتی که بین خودش و همسر سابقش رخ داده بود اشاره کرد و در این باره گفت: روزهای آخری که همسر سابقمو دیدم فقط میخواستم باهاش حرف بزنم و دوباره بهش بگم که اجازه بده بچه‌مو حداقل هفته یه بارم که شده ببینم. رفتم دنبال مهوش و جلوی بوتیک منتظر بودم. وقتی اومد شروع کردیم به جر و بحث. بعد کارمون به داد و بیداد و بی‌احترامی کشیده شد و کار بالا گرفت. خیلی عصبانی شدم. در همین حین شیء تیزی که توی جیبم بود و درآوردم و بهش آسیب زدم. اما من همون لحظه از کاری که کرده بودم پشیمون شدم. توی این 3 روز آواره کوچه خیابونا شده بودم. به کاری که کرده بودم فکر می‌کردم و از خودم متنفر شده بودم. بعد از اینکه این مرد حرفاشو زد و به کاری که با همسر سابقش کرده بود اعتراف کرد، دلیلش برای این کار فاش شد و به زندان منتقل شد. حالا اصلا باید پشت میله‌های زندان میمون تا بقیه مراحل قانونی طی بشه و به خاطر کاری که مرتکب شده بود مجازاتش مشخص میشد. خیلی زود خبر دستگیری این مرد به خانواده مهوش داده شد و از این بابت خوشحال شدم، چون میدونستن قراره به سزای عملش برسه و مجازاتش مشخص میشه. خانواده مهوش خیلی عصبانی بودن و به نظر می اومد از گناه داماد سابقشون نگذرن. در ادامه رسیدگی به این پرونده هماهنگی‌های لازم انجام شد و حسن از زندان بیرون آورده شد تا صحنه جرم رو بازسازی کنه. بازسازی صحنه مساوی بود با یادآوری تلخ‌ترین خاطره زندگی حسن. به خاطر همین این مرد با حالی پریشون و در حالی که پشیمون بود توضیح داد که روز حادثه چه اتفاقی افتاد و چه کارایی انجام داده. مرور این اتفاق براش سخت بود و حالش بد شده بود. در هر صورت کاری که انجام داده بود و یه بار دیگه به صورت نمایشی تکرار کرد و مسئولای پرونده به دقت گوش میدادن. در نهایت همه اظهاراتش به ثبت رسید و دوباره راهی زندان شد. چند وقت بعد که مراحل اداری و قانونی طی شد، برای متهم کیفرخواست داده شد و حسن باید یه بار دیگه جرمی که انجام داده بود و در حضور اولیای دم و قضات توضیح میداد و از خودش دفاع میکرد. با تکمیل تحقیقات پرونده برای تعیین تکلیف به دادگاه کیفری 1 استان تهران فرستاده شد. هیئت قضایی، اولیای دم و وکلا و بقیه توی جلسه حاضر شده بودن و منتظر برگزاری جلسه دادگاه بودن و کنجکاو بودن که بفهمن نتیجه چی میشه. حسن که سرنوشتش به این جلسه بستگی داشت، با چهره مضطرب و نگران منتظر شروع جلسه دادگاه. همچنین از چهره اولیای دم خشم و عصبانیت میبارید و معلوم بود که داماد سابقشون خیلی عصبانیه. بعد از اعلام شروع رسمی جلسه دادگاه و خونده شدن متن کیفرخواست، رئیس دادگاه از اولیای دم خواست که تقاضاشون رو برای مجازات متهم بیان کنه. اولیای دم از طرف خودشون و بچه‌های مهوش درخواست قصاص کردن و اعلام کردن به هیچ وجه از گناه داماد سابقشون نمیگذرن و باید برای کاری که انجام داده به سزای عملش برسه. بعد از اولیای دم نوبت به حسن رسید که از خودش دفاع کنه و اظهاراتش رو به زبان بیاره. پس پشت میز عدالت ایستاد و رو به قضات گفت: همه اختلاف من و مهوش به خاطر حضانت بچه‌ها و اینکه اجازه نمیداد ببینمشون نبود. سر مهریه هم با هم اختلاف داشتیم. 554 تا سکه مهریه مهوش بود که اجرا گذاشته بودش. البته یه مقداریشو ازم گرفته بود، ولی بازم دنبال بقیه‌اش بود. با این وجود موضوع اصلی که این اواخر باعث رسیدن اختلافاتمون به اوج خودش شده بود، اجازه ندادن برای دیدن دختر و پسرم. متهم در ادامه حرفاش گفت: من به هیچ وجه قصد آسیب رسوندن به همسرمو نداشتم. روز حادثه‌ام فقط می‌خواستم بترسونمش که اجازه بده بچه‌هامو ببینم. اما وقتی عصبانی شدم، کنترل خودم رو از دست دادم و متوجه نبودم دارم چیکار می‌کنم.
بدون فکر کردن به عاقبت کارم به همسر سابقم آسیب زدم. مهوش انقدر از من جلوی بچه‌ها بد گفته بود که حتی بچه‌هام دلشون نمیخواست منو ببینه. همین موضوعم باعث عصبانیت بیش از حد من شده بود. روز حادثه فقط با هدف ترسوندن همسرم و شیء تیزو توی جیبم گذاشتم تا بهش بگم که انقدر بد منو جلوی بچه‌هام نگه و بهم اجازه بده که ببینمشون. واقعا دلم براشون تنگ شده بود و تحت فشار بودم. موقعی که من و مهوش از هم جدا شدیم بچه‌ها کوچیک بودن. انقدر از من بد گفت که پسرم تصمیم گرفت که با مادری زندگی کنه و من تنها شده بودم. وقتی متهم این حرفا رو زد، قاضی ازش خواست که در مورد روز حادثه توضیح بده. حسن شروع به تعریف ماجرا کرد و گفت میدونستم که مهوش میره سر کار. توی همون بوتیک کار میکرد. تصمیم گرفتم برای حرف زدن باهاش به محل کارش برم. همونجا منتظرش موندم تا اینکه اومد و وقتی میخواست وارد بوتیک بشه سد راهش شدم و حرفامو بهش زدم. اولش با زبون خوش ازش خواستم که اجازه بده بچه‌هامو ببینه، ولی گوشش بدهکار نبود. از همینجا بود که مشاجره لفظی ما شروع شد. با حرفاش عصبانیت منو به اوج خودش رسوند و باعث شد دست به این کار بزنم. اولش فکر نمی‌کردم اوضاعش انقدر بد باشه. با خودم گفتم میبرنش بیمارستان و خوب میشه. اما وقتی فهمیدم که از دنیا رفته خیلی پشیمون شدم. چند ساعت نشستم و گریه کردم و عذاب وجدان گرفته بودم. حتی توی این مدت از دور شاهد مراسم‌های مهوش بودم. بعد از اینکه همه رفتن نشستم کنار مزارش و کلی گریه کردم و ازش خواستم منو ببخشه. اما گریه کردن فایده ای نداشت و حالمو آروم نمی‌کرد. خیلی ترسیده بودم. نمیتونستم تصمیم درستی بگیرم. تحمل این وضعیت برام سخت و طاقت فرسا بود. به خاطر همین تصمیم گرفتم یه کاری کنم که این عذاب وجدانم تموم بشه. رفتم طرف خونه پدریم که توی پاسدارانه تا ازشون حلالیت بخوام و بعد کاری که توی فکرم بود و عملی کنم. نزدیک خونهشون بودم که رفتم پشیمون شدم و تصمیم گرفتم همون لحظه فکرم رو عملی کنم. اما چند نفر که داخل یه هیئت عزاداری بودن وقتی فهمیدن قصدم چیه مانعم شدن. بهشون گفتم چیکار کردم. اونام سری به پلیس خبر دادن. الان که تسلیم شدم از کاری که کردم به شدت پشیمونم و امیدوارم منو ببخشن. ای کاش عصبانیتمو کنترل میکردم که این فاجعه به بار نیاد. وقتی متهم همه اظهاراتش رو مطرح کرد، هیئت قضایی با هم وارد شور شدن تا تکلیف متهم رو مشخص کنند. زندگی حسن به این تصمیم بستگی داشت. طبیعی بود که مضطرب و نگران باشه. در نهایت بعد از اینکه پرونده یه بار دیگه با دقت بررسی شد، با توجه به مدارک و اسناد موجود مثل تصویر دوربینه و همچنین تقاضایی که اولیای دم داشتن، حکم قصاص حسن صادر شد. اما هنوز یه مرحله دیگه هم وجود داشت. اونم بررسی حکم توسط قضات دیوان عالی کشور بود. بعد از بررسی همه مدارک و محتویات این پرونده، حکمی که توسط قضات دادگاه تعیین شده بود و تایید کردند. پس متهم باید خودشو برای مجازات سنگینی که در انتظارش بود آماده می‌کرد و شمارش معکوس برای اجرای حکمش شروع شد. از طرف دیگه خانواده حسن تلاششون رو برای جلب رضایت خانواده مهوش استارت زدن. نگران بودن که نتونن رضایتشون رو جلب کنن و اون اتفاقی که ازش به شدت میترسیدن رخ بده. کار خیلی سختی پیش روشون، چون اولیای دم به تصمیمی که گرفته بودن خیلی مصمم بودن و احتمال کمی برای بخشش وجود داشت. خانواده حسن، اقوام و دوستاش و گروه صلح و سازش زندان همه در تلاش بودن که خانواده مهوش رو از تصمیمشون منصرف کنن و حسن رو نجات بدن. اما تلاش و اصرارشون کاملا بیفایده بود. خانواده مهوش هیچ جوره راضی به بخشش نبودن. هیچ راهی برای نجاتش نبوده. بالاخره بعد از اینکه همه تشریفات برای اجرای حکم فراهم شد، روز اجرای حکم از راه رسید. در نهایت با رضایت ندادن اولیای دم این حکم اجرا شد و این پرونده برای همیشه بسته شد. ممنون که تا آخر این پرونده همراهمون بودید. اگه برای بار اولی که ویدیوهای ما رو میبینید، ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده‌های جدید ایرانی رو باهاتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی پرونده جدید با ما همراه باشین و مواظب خودتون باشین.